گوش کن وزش ظلمت را میشنوی. در شب اکنون چیزی میگذرد. ماه سرخ است و مشوش و بر این بام که هر لحظه در او بیم فرو ریختن است، ابرها همچون انبوه عزاداران لحظه باریدن را گویی منتظرند. لحظه‌ای و پس از آن هیچ. پشت این پنجره شب دارد میلرزد و زمین باز میماند از چرخش. پشت این پنجره یک نامعلوم نگران من و توست. ای سر و پایت سبز، دستهایت را چون خاطره سوزان در دستان عاشق من بگذار و لبانت را چون حسی گرم از هستی به نوازش های لبهای عاشق من بگذار. شیرتم پر شده. باد ما رو با خود خواهد